به نام خداوند بزرگ و مهربان، عرض سلام و احترام خدمت شما دوستان عزیز. امروز هم با یکی از شعرهای پدر عزیزم آمدم که مملو از عشق و محبت به سرزمینمان افغانستان عزیز می باشد. در این شعر از گوشه گوشه افغانستان یاد شده و بیایید که با هم یک جا بشنویم. کابل جانان نمیشه. میدان سرخ و قصر سفید کابل جانان نمیشه. میدان سرخ و قصر سفید کابل جانان نمیشه. احرام مصر و دیوار چین تپه پغمان نمیشه. گرد و خاک و غبار وطنم دار و درمان ماست. مصر یوسف و زلیخا آن بلخ باستان نمیشه. ایشان که زان پول و ثروت و هست خود نازند، این همه دار و ندار لعل بدخشان نمیشه. بنازم من چار سمت و سوی خاک نازنینم را، هیچ سرزمینی چون در رهای نورستان نمیشه. از قندهار تا به هرات و همزابل و هلمند نازم، کشوری بیگانه هیچگاهی تخار و بغلان نمیشه. به به چه زیباست آن گل نارنج جلال آباد من، زان همه تماشاگهیشان گلغنڈی پروان نمیشه. پاریس و لندن و دبی نیرزد به یک گوشه خاک من. پاریس و لندن و دبی نیرزد به یک گوشه خاک من. اینان همسانی پنشیر و کندز و بامیان نمیشه. گویند زیبایی های مکانی کهنی کشوری خویش را، مگر هیچ یکی منارهای غزنین و غوریان نمیشه. زانلوگر و دایکندی و میدان شهر ما چه زیباست. هزار کشور دنیا، هزار کشور دنیا چون کاپیسا و سمنگان نمیشه. هر گوشه جهان ابری سیاست در آسمان ما، والله قسم هیچ نقطه‌ای پامیر بدخشان نمیشه. بادغیس و فراه، پکتیکا و پکتیا به به قشنگیست. برابر ندانم دنیا را که خوست و جوزجان نمیشه. نیمروز و کنر، ارزگان و فاریاب جان زنده ماست. هر آن چار سوی جهان را بنگری اینان نمیشه. بر لغمان نازنینم تا به سر پل هزار و هزاران سلام. قلب آسیاست سرزمینم، بی ما جهان جهان نمیشه. نه سلام و نه کلامیست، نه کسی شریک شادی و غمت. هیچ فرهنگی دور از میهنم، فرهنگ مایان نمیشه. لطیفی سرخم کن و ببوس ذره ذره خاک پاکت را، هیچ گاهی بوته های خار آن گل ریحان نمیشه.